شخصیت‌های محترم حامی مقاومت و قیام مردم ایران، آقای پاتریک کندی، ژنرال کانوی، سناتور توریسلی، آمباسادور بلومفیلد و پروفسور شیهان، هموطنان عزیزم و اشرف نشانها که برای رساندن صدای قیام ایران و کانونهای شورشی گرد هم اومدید. درود بر همه شما. در شروع سومین دهه قرن 21 جهان به قیام ایران و افق تابان یک ایران آزاد و دموکراتیک با امید می‌نگرد. در هفته‌های اخیر رژیم پوسیده استبداد دینی با ضربات عظیم و جبران ناپذیری در هم کوبیده شده است. در رأس این ضربات قیام آبان است که سرنگونی رژیم را در دسترس مردم ما قرار داده است. به خصوص که کانونهای شورشی چه در جریان این قیام و چه در روزها و هفته‌های بعد از اون نشان دادند که ابتکار عمل را در دست دارند و رژیم و نیروهای سرکوبگرش را در اینجا و آنجا به چالش می‌کشند. چند هفته بعد از قیام آبان، هلاکت قاسم سلیمانی سرکرده نیروی تروریستی قدس استراتژی صدور بنیادگرایی و تروریسم رو کمرشکن کرد. این وقایع سمت و سوی تحولات از این به بعد ایران رو مشخص کرده. قیام آبان اثبات کرد که خیزش جوانان شورشگر و ارتش محرومان و تهیدستان که از دیماه سال 96 به پا خاسته اند استمرار دارد و تا در هم شکستن کامل نظام ولایت فقیه به پیش خواهد رفت. آبان آتشین و وقایع بعد از اون اثبات کرد که به رغم سرکوب خونین جامعه ما روحیه عالی و رزمنده خودش رو بالا و بالاتر برده و به سوی قیامی دیگر در حرکت است. در این قیام به قول مسعود استراتژی ظفرنمون ارتش آزادی در کانونها و محله‌ها و شهرهای شورشی محک خورد. مقاومت ایران سرفراز شد و ارتش آزادی بخش ملی با جوانان و لشکرهای شورشی و آتشفشان بیکاران و سرکوب شدگان به اوج رسید. امروز هر ایرانی چه در آمریکا چه در سراسر جهان از نام شهرهای شورشی طنین پیروزی را میشنود. از شیراز و ماهشهر و بهبهان و اصفهان تا مریوان و کرمانشاه و اسلامشهر و قدس و شهریار. صدای بیش از 1500 تن از فرزندان شهید مردم ایران از سراسر میهن به گوش میرسد. اونها گناهی جز حق طلبی و آزادی خواهی نداشتند، ولی به وحشیانه ترین صورت هدف شلیک مستقیم پاسداران خامنه‌ای قرار گرفتند. و چنان که کمیسر عالی حقوق بشر گفت، این شلیک ها سر و سینه و نقاط حیاتی بدن اونها رو هدف گرفته بودند که بیانگر یک کشتار عمدی توسط رژیمی است که از سرنگونی خود به دست مردم وحشت زده است. بله، نامهای تمام این شهیدان به خون خفته از دیوار اختناق می‌گذرد و فریاد هر یک از آن 12,000 اسیر تحت شکنجه سروشی است که میگوید مردم ایران و جوانان شورشگر به زیر کشیدن ولایت فقیه و برقراری آزادی و دموکراسی را اراده کردند. این خیزشی است که آرام نخواهد گرفت تا روز پرشکوه پیروزی. امروز خامنه‌ای در محاصره بحران‌های سرنگونی است. به موشک پرانی‌های بی هدف دست می‌زند، اما در هدف قرار دادن مردم ایران در زمین و هوا دست باز دارد.
و روز چهارشنبه با شلیک به هواپیمای اوکراینی بر فراز تهران باعث جان باختن 176 انسان بیگناه شد. یعنی مثل همیشه از مردم ایران انتقام سخت گرفت و همزمان به تهدید مجاهدین در آلبانی روی آورد. در روز 18 دی مجاهدین، یعنی تهدید اصلی موجودیت نظامش رو به خاطر قیام‌ها در 191 شهر ایران بعد از گرانی بنزین به شدت مورد حمله قرار داد و به نحو ابلهانه‌ای به کشور آلبانی ناسزا گفت. خامنه‌ای گفت که مجاهدین همون چیزی رو برنامه‌ریزی کردند که در قضایای بنزین دیدیم و هشدار داد که اونها هر چه بتوانند انجام میدهند. بله، مردم و مقاومت ایران با تمام توان سرنگونی این رژیم پلید را اراده کرده اند. هموطنان، شخصیت‌های محترم، در اوضاعی که جامعه ما همچنان از گلگون شدن سراسر ایران، از خون بیش از 1500 جوان مظلوم در تب و تاب است، هلاکت مهمترین سرکرده سپاه جرار خامنه‌ای به دست آمریکا یک ضربه جبران ناپذیر به رأس رژیم بود که قیام خونین مردم ایران و قیام‌های مردم خاورمیانه، به ویژه خونفشانی‌های مردم عراق، زمین ساز آن بوده است. رژیم برای فرار از قیام آبان به بحرانسازی خارجی پناه برد، اما به دست خود آتشی را برافروخت که به سرعت سردمداران خودش را به ورطه نابودی کشاند. در حقیقت این جوشش خونه‌های شهیدان قیام است که گریبان رژیم را گرفته است و این سوز دل مادران و پدران 1500 شهید است که قاتلان حاکم را محاصره کرده است. در 40 سال گذشته رژیم آخوندی مهر و مقامی مانند دشخیم قاسم سلیمانی نداشته. اون یکتنه تمام تبهکاری و شقاوت رژیم رو نمایندگی میکرد و همه جناح‌ها و دستبندی‌های درونی حکومت در حمایت از اون اشتراک عمل داشتند. اما این پاسدار دشخیم چگونه عملاً در مقام شماره 2 بلا منازع رژیم قرار گرفت؟ اون در همه مراحل کارش با درنده خویی در حال خونریزی و آدمکشی بود. قتل عام اشرف در 10 شهریور 92 با اعدام وحشیانه 52 مجاهد خلق و به گروگان گرفتن 7 مجاهد دیگه، حتما که همه شما اون رو به یاد دارید. این کشتار توسط همین دشخیم طراحی و فرماندهی شد. 3 روز بعد از اون برای دادن گزارش ارتکاب جنایت در مجلس خبرگان ارتجاع حاضر شد و گفت این قضیه مهمتر از مرصاد بود. قبل و بعد از اون قتل عام اون همچنین مسئول اصلی بیش از 90 رشته جنایت تروریستی که علیه مجاهدین و اشرفی ها در خاک عراق صورت گرفته. از حمله موشکی به قرارگاه فائزه در اول تیر سال 76 تا موشکباران لیبرتی در 7 آبان 94 که به شهادت 24 مجاهد خلق منجر شد. کشتار مجاهدین با تیر و تبر در 6 و 7 مرداد سال 88، اون هم با 13 شهید، و حمله به اشرفی ها با هانوی و شلیک مستقیم با 36 شهید در 19 فروردین سال 90. بله، همه با دخالت مستقیم اون بوده. از این حیث اون به راستی سمبل تمام عیار رژیم ولایت فقیه بود و هلاکتش نیز یکی از نشانه های پایان کار این رژیم است.
قاسم سلیمانی نماد استراتژی صدور ارتجاع و تروریسم رژیم ولایت فقیه بود. اون قاتل مردم سوریه و قاتل مردم عراق بود. کشتار و ویرانی سوریه و عراق توسط رژیم ولایت فقیه و به گروگان گرفتن حیات سیاسی و اجتماعی مردم لبنان و به جنگ کشاندن یمن، همه اینها به کارگردانی اون صورت گرفته. و حالا استراتژی صدور ارتجاع و تروریسم با قیام‌ها و خیزش‌های مردم منطقه در حال فروپاشی است و هلاکت سرکرده نیروی تروریستی قدس نقطه عطفی در این راستاست. به همین دلیل اون دسته از جریان‌ها و طرف‌های سیاسی، اهم از ایرانی و غیر ایرانی، که منفعت خودشون رو در ادامه رژیم می‌بینند، از هلاکت سردشخیم سلیمانی برآشفته‌اند. اونها از نقض قوانین بین المللی یا نقض موازین حقوق بشر و یا به خطر افتادن صلح اظهار نگرانی میکنن. اما به روی خودشون نمیارن که چرا از حقوق بشر بیش از 1500 جوان و نوجوان ایرانی که همین چند هفته پیش توسط ولی فقیه، اون هم ولی فقیه قاتل و همین سلیمانی جلاد و آدمکش پرپر شدند، حرفی نمیزنند. آیا اون 12,000 نفری که در این مدت دستگیر و شکنجه شدند حقوق بشر ندارند؟ آیا دخالت ویرانگر این رژیم در کشورهای منطقه برخلاف موازین بین المللی و نقض حاکمیت ملی این کشورها نیست؟ آیا جوانان عراقی که خواستار اخراج آخوندها و پاسداران از عراق هستند نباید از حقوق بشر برخوردار باشند؟ و آیا قتل عام مکرر مجاهدین در اشراف و لیبرتی که به فرمان خامنه‌ای و توسط همین سردشخیم صورت گرفت نقض حقوق بشر نبود؟ حقیقت این است که هدف اونها نه صلح و صلح‌خواهی است و نه حقوق بشر. اونها نگران برچیده شدن بساط ولایت فقیه در ایرانند. و چنان که مسعود گفت، هلاکت پاسدار سلیمانی ترسیم کننده مرزهای دوست و دشمن در منطقه است. کسانی که با رژیم و قاسم سلیمانی هستند ماهیت ارتجاعی خود را برملا می کنند و نیروهای میرا و محو شونده هستند. هموطنان عزیز، اشرف نشانها، شخصیت‌های محترم، روزگار پایانی رژیم آخوندی فرا رسیده است. خلق‌های ایران و عراق و لبنان ولایت فقیه را محاصره کردند. امروز در قیام‌های بیوقفه و مبارزه کانون‌های شورشی طلوع ایران آزاد دیده می‌شود. ما در پی برقراری یک جمهوری دموکراتیک و آزاد و پیشرفته ایم. جمهوری بر اساس رأی و انتخاب آزادانه مردم، بر اساس جدایی دین و دولت، کثرت‌گرایی، برابری زن و مرد، خودمختاری ملیت‌های ستمزده و لغو حکم اعدام. آری، جامعه جهانی باید به سکوت و بیعملی خود خاتمه دهد. شورای امنیت باید سردمداران رژیم را به خاطر این همه سرکوب و خونریزی جنایتکاران علیه بشریت اعلام کند تا در برابر عدالت قرار بگیرند. سازمان ملل باید سریعاً هیئت‌های تحقیق در مورد شهیدان و مجروحان و زندانیان را به ایران بفرستد. جهان باید از مشروعیت مقاومت و نبرد جوانان شورشگر ایران علیه پاسداران وحشی حمایت کند
و نبرد مردم ایران برای سرنگونی رژیم را به رسمیت بشناسد. یکایک شما ایرانیان مقیم آمریکا را به یاری قیام ایران و جوانان شورشگر و کانونهای شورشی فرا می‌خوانم. مردم و منتخبان مردم آمریکا و دولت مردان آمریکا را به حمایت از مردم و مقاومت ایران برای سرنگونی رژیم ضد بشری برانگیزید. هیچ راه دیگری با این رژیم وجود ندارد و این تنها راهی است که جهان میتواند از شر تروریسم و جنگ افروزی و بنیادگرای دینی در این منطقه از جهان خلاص شود. این مبرمترین وظیفه ایرانیان شریف و آزاده در آمریکا و هر کشور دیگری است که توجه جامعه جهانی را به این حقیقت محض جلب کنند. مهاتما گاندی رهبر جنبش استقلال هند گفته بود دیکتاتورها و جنایتکاران همواره وجود داشتند. برای دورانه‌های آنها شکست ناپذیر به نظر می رسند، اما دست آخر آنها همیشه سرنگون می شوند. آری، ایران آزاد می شود. این حکم تاریخ و منطق تکامل است. به این یقین داشته باشید و عزمتان را برای تحقق آن جزم تر کنید. سلام بر شهیدان، سلام بر آزادی و ارتش آزادی، درود بر همه شما.